سال 1987 با دستگیری اتحادیه بین المللی حفظ طبیعت اتحادیه بین المللی باغ‌های بوتانیکی اوید به حفظ رستنی‌ها همچون یک کتیبادی خرد برای متحد نمودن باغ‌های بوتانیکی و دیگر تشکیلات‌ها به شبکه گلوبالی با مقصد حفظ گوناگونی نمودهای عالمی نباتات تأسیس داده شد. در همین زمینه باغ بوتانیکی شهر کلوب با تشبث مشترک اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان تأسیس یافته در قسم شمال و شرقی شهر کلوب در بلندی 647 متر از سطح بحر در مساحت 18 هکتار بنیاد یافت. این باغ اولین مؤسسه علمی اکادمی در منطقه کلوب به شمار می رود. وظیفه‌های اساسی آن چون دیگر باغ‌های بوتانیکی جستجوی راه‌های گوناگون مطابق کنانیدن درختان، بوته‌ها، گل‌ها و رستنی‌های شفابخش به حساب می رود. مقصد اساسی باغ این از دیگر منطقه‌ها نمودهای گوناگون درختان، بوته‌ها، گل‌های یک ساله و بسیار ساله آورده شناندن و از تجربه گذراندن است. از این لحاظ کارمندان باغ همه ساله دایر به راه‌های گوناگون پرورش درختان و بوته‌ها کارهای علمی عملی به انجام رسانیده ایستادند. در باغ زیاده از 10,000 نهالان ارچه و نهالان سایه‌افکن آماده شده است که مردم میتوانند آمده از آنها استفاده برده محیط زیست خودشان را، شهر و نواحی خودشان را از این گروه درختان نادر و زیبا آرا دهند. سالهای آخر کارمندان باغ بوتانیکی یک چند موضع تاجیکستان جنوبی را مورد آموزش قرار داده زیاده از 200 نمود رستنی‌های محلی را جمع‌آوری نمودند که 42 نمودشان در کتاب سرخ تاجیکستان و کتاب سرخ آسیای میانه به قید گرفته شدند. وابسته به موسم سال کارمندان باغ از پی کوچک‌کنی نهالان و درختان مشغول بوده، اینچنین با طریق قلمچه شماره گل و بوته‌های آرایشی را نیز زیاد می‌گردانند. هستند بعضی نمود رستنی هایی که آنها تنها توسط قلمچه آنها را زیاد کردن ممکن است. یکی از اینها این صدبرگ است. برای قلمچه را انتخاب نمودن ما کوشش کردن لازم است که نوده های یک ساله پورا یک ساله را باید انتخاب نماییم. هستند نوده هایی که یک ماه دو ماه یا یک نوده های گلی هستند، اینها قابلیتی ریشه گرفتن ندارند و اصلا برای ما هم قسمت پایانش لازم می شود. نقطه اساسی را باید به نوبت گرفتن در کار است که در اینجا بغم ها دیده می شود، مخچه ها دیده می شود. برای قلمچه صدبرگ ما کمش باید 3 یا 4 بغم انتخاب کنیم. یعنی که وقتی که می بینیم در اینجا فرض کردیم 1 2 3 4 بغم است، ما هم 4 بغم هم میمونیم از قسمت بالایی با طرز عمودی میبریم. این قلمچه هست که برای ما لازم میشود. باغ همچون آزمایشگاه علمی برای استادان و دانشجویان دانشگاه دولتی کلوب، فیلیال دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان و کالج‌های طبی و آموزگاری خدمت می‌نماید. در اینجا دانشجویان به پهلوهای گوناگون حیات نباتات مملکت و دیگر مناطق خارجی شناس شده، خودشان به‌واسطه مشاهده و تحقیقات علمی بیولوژی، اکولوژی برده خصوصیت‌های مطابق شوی نباتات را آشکار می‌نمایند. خیرنیسا مرادزاده از شهر کلوب اخبار.